اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. جلسه قبلی ما تاریخچه کتاب قسمت سوم بود که درباره انتقال کتاب شریف سلیم از ابان رحمت الله علیه به ابن عزینه رحمت الله علیه و علمای شیعه بود. این جلسه انشاءالله درباره سند کتاب صحبت میکنیم که چقدر معتبره. با توجه به مدارک موجود، محدثینی که در مراحل بعد کتاب سلیم به دستشان رسیده معرفی میکنیم. اسانیدی که امروزه کتاب سلیم رحمت الله علیه را برای ما نقل میکند به 7 سند منتهی میشود. 4 سند آن به شیخ طوسی و 1 سند آن به محمد ابن صبیح ابن رجاء و 1 سند به ابن عقده و 1 سند به شیخ کشی رحمت الله علیه و 1 سند به حسن ابن ابی یعقوب دینوری منتهی می شود. این 7 سند به 3 نفر از بزرگان محدثین یعنی ابن ابی عمیر و حماد ابن عیسی و عبدالرزاق ابن حمام که قبلا نامشان ذکر شد برمیگردد. یعنی نسخه های کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه نزد این 3 نفر بوده و به دست ایشان انتشار یافته است که توضیح آن چنین است. اول، نسخه عبدالرزاق که به 4 طریق به دست ما رسیده است. طریق ابن عقده متوفای 333 هجری، طریق محمد ابن حمام ابن سهیل متوفای 332 هجری، طریق حسن ابن ابی یعقوب دینوری متوفای قرن سوم، طریق ابو طالب محمد ابن صبیح ابن رجا در دمشق سال 334 هجری. نسخه سوم و چهارم تا امروز متداول است و نسخه هایی از آن هم اکنون در کتابخانه های خطی موجود است. دوم، نسخه حماد ابن عیسی که از طریق شیخ طوسی و شیخ نجاشی رحمت الله علیه با اسناد متصل برای ما نقل شده است. سوم، نسخه ابن ابی عمیر که از طریق شیخ طوسی با اسناد متصل به دست شیخ خر عاملی رحمت الله علیه و علامه مجلسی رحمت الله علیه رسیده است. همکنون نسخه های از آن در کتابخانه های خطی وجود دارد و چاپ های اول کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه هم از روی همین نسخه ها انجام شده است. سلسله متصل علما در نسخه برداری از کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه. به عنوان نمونه یکی از اسنادی که نسخه کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه را در یک سلسله متصل از زمان سلیم رحمت الله علیه تا کنون برای ما نقل کردند و همگی از بزرگان علمای شیعه محسوب میشوند بیان میشود تا ارزش کتاب شریف و توجه خاص علما به این کتاب بیشتر روشن شود. ترتیب این سند چنین است: مؤلف کتاب سلیم ابن قیس هلالی رحمت الله علیه متوفای 76 هجری که از اصحاب امیرالمؤمنین علیه السلام و امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام و امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر علوم النبیین علیه السلام است. کتاب شریفش را به ابان رحمت الله علیه تحویل داده است. ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه متوفای 138 هجری که از اصحاب امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر علوم النبیین علیه السلام و امام صادق علیه السلام است. کتاب را به بزرگ علمای شیعه در بصره عمر ابن عزینه رحمت الله علیه تحویل داده است. ابن عزینه متوفای حدود 168 هجری که از اصحاب امام صادق علیه السلام و امام موسی کاظم علیه السلام است. کتاب را به یکی از بزرگترین علمای شیعه یعنی محمد ابن ابی عمیر تحویل داده است. ابن ابی عمیر متوفای 217 هجری قمری که از اصحاب امام کاظم علیه السلام و امام
رضا حضرت ثامن الائمه علیهم السلام و امام جواد علیه السلام است. کتاب شریف را به 3 نفر از بزرگان علمای شیعه نقل کرده است که عبارتند از: یک، عالم بزرگ قم احمد ابن محمد ابن عیسی از علمای قرن سوم که از اصحاب امام رضا حضرت ثامن الائمه علیه السلام و امام جواد علیه السلام و امام هادی علیه السلام بوده است. دو، شیخ معتمد یعقوب ابن یزید سلما از علمای قرن سوم که از اصحاب امام رضا حضرت ثامن الائمه علیهم السلام و امام جواد علیه السلام و امام هادی علیه السلام بوده است. 3. شیخ جلیل محمد ابن حسین ابن ابوالخطاب متوفای 262 هجری قمری که از اصحاب امام جواد علیه السلام و امام هادی علیه السلام و امام عسکری علیه السلام بوده است. این 3 نفر از بزرگان اصحاب ائمه علیهم السلام بودند و هر یک صاحب تألیفات بسیاری هستند. بزرگ علمای قم عبدالله ابن جعفر حمیری که در سال 300 هجری زنده بوده و از اصحاب امام هادی علیه السلام و امام حسن عسکری علیه السلام است. به نقل از 3 عالم مذکور کتاب شریف سلیم را روایت کرده است. عالم بزرگ شیعه ابو علی محمد ابن حمام ابن سهیل متوفای 332 هجری کتاب شریف سلیم را به نقل از عبدالله حیمری و عبدالرزاق ابن حمام از علمای قرن سوم نقل کرده است. عالم بزرگ شیعه هارون ابن موسی طلعکبری متوفای 385 هجری به نقل از شیخ ابو علی محمد ابن حمام کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه را روایت کرده است. محدث جلیل حسین ابن عبیدالله غزائری متوفای 411 هجری کتاب شریف را به نقل از طلعکبری روایت کرده است. شیخ طوسی متوفای 460 هجری کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه را از ابن غزائری نقل کرده است. شیخ طوسی که اکثر اسانید کتب شیعه به او منتهی می شود و صاحب کتابخانه عظیم در بغداد بوده و مؤسس حوزه علمیه نجف اشرف است، کتاب شریف را برای 3 نفر نقل کرده است. 1. محدث بزرگ شهرآشوب جد صاحب مناقب از علمای قرن پنجم. 2. فقیه صالح محمد ابن احمد ابن شهریار خزانه‌دار حرم امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین از علمای قرن ششم. 3. عالم جلیل شیخ ابو علی فرزند شیخ طوسی از علمای قرن ششم. این 3 نفر هم کتاب شریف را به این تفصیل روایت کردند. شیخ شهرآشوب نسخش را برای نوه‌اش ابن شهرآشوب صاحب کتاب مناقب نقل کرده است و صاحب مناقب در سال 567 هجری در شهر هله کتاب شریف سلیم را نقل کرده است. شیخ ابن شهریار کتاب را برای عالم بزرگ شیخ ابوالحسن عریضی نقل کرده است و شیخ عریضی در سال 597 هجری کتاب شریف را برای شیخ فقیه محمد ابن کال نقل کرده است. شیخ ابو علی فرزند شیخ طوسی کتاب شریف را برای 2 نفر روایت کرده است. 1. شیخ فقیه حسن ابن هبت الله ابن رتبه سوراوی که او هم در کربلا به سال 560 هجری کتاب شریف را روایت کرده است. 2. شیخ امین حسین ابن احمد ابن طحال مقدادی که شیخ ابو علی در سال 490 هجری کتاب را برای او نقل کرده است. شیخ مقدادی هم در سال 520 هجری در نجف کتاب شریف را برای شیخ هبت الله ابن نما نقل کرده است. شیخ ابن نما هم در سال 565 هجری در شهر هله کتاب شریف سلیم را نقل کرده است. این نسخه های کتاب که با این اسناد عالی از شیخ طوسی نقل شده دست به دست توسط علمای بزرگ همچنان نقل و استنساخ شده و نسخه های آن تکثیر گردیده تا به دست 2 عالم بزرگ شیعه یعنی شیخ حر عاملی رحمت الله علیه متوفای 1104 و علامه مجلسی رحمت الله علیه متوفای 1111 رسیده است.
علامه مجلسی رحمت الله علیه تمام نسخه خود را در کتاب شریف بهارالانوار در ابواب مناسب هر حدیث منعکس نموده است. نسخه شیخ حر عاملی رحمت الله علیه هم از روی نسخه عتیقه‌ای به سال 1085 در اصفهان استنساخ شده است. سپس آن نسخه به دست فرزندانش و بعد به دست افراد معینی رسیده که نامشان در اول نسخه مذکور است. در آخرین مرحله به دست شیخ محمد سماوی در سال 1370 در نجف رسیده است و بارها از روی آن نسخه برداری شده تا چاپ نجف کتاب سلیم رحمت الله علیه از روی همون نسخه انجام شده است و خود نسخه همکنون در کتابخانه آیت الله حکیم در نجف است. نسخه دیگری در سال 609 هجری استنساخ شده و به دست علامه مجلسی رحمت الله علیه و شیخ حر عاملی رحمت الله علیه رسیده که همکنون نسخه از روی آن با مهر علامه مجلسی رحمت الله علیه در کتابخانه دانشگاه تهران نگهداری می شود. نسخه های دیگری که سابقه آنها به سال 334 هجری برمیگردد ابتدا در یمن بوده و سپس به دمشق منتقل شده است. همکنون بیش از 10 نسخه از آن موجود است و در کتابخانه های ایران و عراق و هند نگهداری می شود. نسخه دیگری به خط کوفی با قدمت 1000 ساله که در ایران بوده در سالهای اخیر مفقود شده است. امروزه بیش از 60 نسخه خطی از کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه قابل معرفی است و در همین حال بیش از 24 نسخه خطی آن در کتابخانه‌های عمومی و خصوصی موجود است و نسخ بسیاری هم در طول تاریخ در دست علما بوده است که در کتاب‌های خود آنها را کتاب‌های خود آنها را ذکر کردند. با نگاهی به تاریخچه کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه در طول تاریخ 1400 ساله آن، نسخه‌های آن را در شهرهای مختلف اسلامی می‌یابیم که عبارتند از مکه و مدینه، از شهرهای حجاز، صنعا و بندر مخا، از شهرهای یمن، نجف و کربلا و حله و بغداد و بصره و کوفه، از شهرهای عراق، دمشق از شهرهای شام، اصفهان و قم و مشهد و تهران و یزد از شهرهای ایران، لکنهو و بمبئی و فیض‌آباد از شهرهای هند. بدین ترتیب در میابیم که این کتاب شریف در هر دوره‌ای از تاریخ اسلام با منزلت و ارزش خاصش مورد توجه علما بوده و به عنوان اولین و قدیمی ترین میراث عقیدتی و علمی اسلام حفظ شده است و به عنوان یک کتاب مرجع از مطالب آن در علوم مختلف از جمله فقه و اصول و رجال و حدیث و تاریخ و تفسیر استفاده‌های وافری بردند. از نیمه دوم قرن 14 به تحقیق و چاپ متن عربی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه تحت اشراف علمای بزرگ اقدام شده و در اواخر این قرن به زبان اردو ترجمه و چاپ شده است. در آغاز قرن 15 اقدام به ترجمه فارسی آن نیز شده و در سطح وسیعی انتشار یافته است. خداوند متعال را شکر که این امانت ذی قیمت سلیم رحمت الله علیه و محصول عمر او را که با اقتباس از انوار علوم ائمه علیهم السلام و با کمک اصحابشان تألیف نموده به دست محدثین و علمای بزرگ حفظ فرموده است. در شأن چنین عالمانی امام هادی علیه السلام می فرمودند: لولا من یبقى بعد غیبت قائمنا عجل الله تعالی فرجه الشریف من العلماء الداعین الیه و الدالین علیه و الذابین عن دینه به حجج الله تعالی و المنقذین لضعفاء عبادنا من شباک ابلیس لعنت الله علیه و مردته و من فخاخ النواصب لعنت الله علیهما لما بقی احد الا ارتد عن دینه. بهارالانوار شریف جلد 2 صفحه 6 حدیث شریف 12. اگر نبودند علمایی که بعد از غیبت قائم عجل الله تعالی فرجه الشریف ما باقی میمانند و به او دعوت میکنند و به سوی او راهنمایی مینمایند و با حجتهای الهی از دین دفاع میکنند و بندگان ضعیف خداوند متعال را از دامهای ابلیس و یاران او و ناصبین نجات میدهند، اگر اینان نبودند
احدی نمی‌ماند مگر آنکه از دین خود برمیگشت. در اینجا یک دوره خلاصه از زندگانی سلیم رحمت الله علیه و تاریخچه کتابش پایان می‌پذیرد که در واقع ترسیمی از یک جهاد علمی و فداکاری دینی است و آمادگی لازم را برای مطالعه دسترنج 60 ساله مؤلف و تشکر از زحمات 1400 ساله علما برای حفظ آن در ذهن خواننده ایجاد می‌کند. خب تا همینجا کافیه. خداوند متعال رو شاکریم. شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری با علامه اللهیاری، یگانه مدافع واقعی امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف در این عصر رو فراموش نکنید. دعا برای فرج، لعن غاصبین خلافت، دشمنان اهل بیت علیهم السلام همیشه ورد زبانتون باشه. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج. خداوند متعال نگهدار شما. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران